زیر آن سنگ سیه گسترده رخت خوابم، سرفه ها محض خدا خاموش، میخواهم بخوابم. عشقها، ای خاطرات، ای آرزوهای جوانی، اشکها، فریادها، ای نغمه های زندگانی، سوزها، افسانه ها، ای ناله های آسمانی، دستتان را می فشارم با دو دست استخوانی. هرچه کردم میانه کردم، هرچه بودم در گذشته، گرچه پود از تار دل از پودم گسسته، عذر میخواهم کنون با تنی در هم شکسته، میخزم با سینه تا دامان یارم را بگیرم، آرزو دارم که زیر پای دلدارم بمیرم، تا لباس عقل خود پیچد به دور پیکر من، تا نبیند این کفن فرزند خود را مادر من. پرسه میزد سرگران بر دیدگان تار خوابش، تا سحر نالید و خون کرد توی رخت خوابش، تشنه لب فریاد زد شاید کسی گوید جوابش، قایقی از استخوان خون دل شوریده آبش، ساحل مرگ سیه منزلگه عهد شبابش، بسترش دریای خونی خفته موج و ته نشسته، دستهایش چون دو پاروی کج و در هم شکسته، میخورد پارو آب و میرود قایق به ساحل، تا رساند لاشه مسلول بیکس را به منزل. کاخلین فریاد او از دامن دل میکشد پر، منم فرزند مسلول تو مادر، باز کن تا بینمت یک بار دیگر. آخ مادر از پا افتادم، آخ مادر در باز کن در تا بینمت یک بار دیگر. و باز هم به نام تنهایی که در آورده تنهایی رو ز تنهایی. شین الف لاله. مرسی.